سلام دوستان گلوبال و یوتیوب دوست داشتنی. امروز اومدیم بریم یه فولگردونه یه پنجای متیکو بزنیم. ما که سیپی نداریم بریم سیپی رو شارژ کنیم و بیایم. خب سیپی رو شارژ کردیم بریم تو گردونه. حالا که گردونه 15 است که خیلی هم پرطرفدار و دوست داشتنیه. خیلی وارد گردونه که شدیم وارد گردونه 50 متیک میشیم که بریم یه بررسی داشته باشیم از آیتمای خوب و دوست داشتنیش که خیلی پرطرفدار هستین. 50 متیک میریم یه بررسی کنیم آیتماشو. اول گانش رو دانلود کنیم. ماشالله یه میگم به خدا 10 ساعت طول میکشه تا دانلود شه. میشه دانلود شدیه. این بکشه که به نظرم خوبه ولی واسه اونایی که جت پک لیژن دارن نه. این دنس این اسنایپشه که اسنایپش کسی بر نمیداره استفاده کنه زیاد. نایفش برای مولتی خیلی خوبه. نایف خوبیه برای مولتی بخواد بردارید. این گوشواره اصلا به درد نمیخوره. کالینکار این هم به درد نمیخوره. EMP ولی خوبه این توی مولتی بخوای استفاده کنی. اسکینش خداست ولی به اسکین مکیکا نمیرسه. اسکینش خیلی خفنه خدایی. گانش ناموسن وای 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 گانش آدم میبینه دوست داره دش کنه برای گانش. خب عجب گانی ناموسن. ببین روخو خدایی روخو ببین خودت باشی چی میگی. خب دیگه ولی خیلی گانش خفنه. از این دنسش شبیه از این اسکین متیکاست. اسکین متیکا دنس دارن شبیه از اون ناست. دنس این گردونه دنسش شبیه اسکین متیکاست. خب یه دور رو میزنیم. حالا این تبری که باز مولتیه مولتی استفاده میشه. دومین دور نایف اسکیپ انیمیشن رو فعال کردیم. بعد اسکیپ رو برمیداریم یه باگ میزنیم گردونه رو. رفت روی گان متیک. گفتم الان گانو میره ولی گانم بده دیگه. دور اول گانم بده دیگه. مهم نیست که من کل گردونه رو براتون میزنم همه آتماشو بگیرم براتون تست کنم. نمه 21 که گرفتیم. دور بعدی چی میده؟ جت پک رو داد. جت پک خوبه ولی برای اونایی که جت پک لجند دارن پیشنهاد نمی کنن جت پک رو دیگه. چهار کلیدی داد. بنازم گان دنس بود. دنسش خدایی خفنه. میزنیم به دور بعدی قطعا اون EMP هست دیگه. دیدید اصلا فلش بنگ سنا اسکینه دیگه. قطعا اسکین بعدی هم که گان متیک. متیکه اشغال. من آرزو میکنم که همه شما به هر گردونه‌ای که دوست دارید برسید. آرزو میکنم انشالله به هر گردونه‌ای که دوست دارید برسید. بریم یه دچ بچینیم برای این 50 اکانتر چیز رفیقم برداشته داده به باشیم فول گردون بزنم ویدیوش کنم. سریس همه متیکا رو داره. هر چی بگی لجن متیک هستم همه رو داره. این که پچینیم آپگریدش کنیم تا لول آخر میبریم.
لول 50 میکنیم که بعد میخوایم یه فول آپگرید هم بهش بزنیم. 1020 خودمون کارت آپگرید داریم. بعد بریم گردونه چند تا هم کارت بگیریم از گردونش. چند تا هم باید بگیریم دیگه. خوبه میرسه سی پیمون بخوایم بگیریم دیگه. سی پی که داریم میرسه واسه این که بخوایم گردونه رو گانه رو فول آپگرید کنیم. خوب فول آپگرید این گان تنها گانیه که ارزش داره فول آپگریدش کنی، ولی هیچ کدوم از گانا به نظرم دیگه ارزششون نداره فول آپگرید کنید به جز AK 117. AK 117 اولین گانیه که بهترین ارزشو داره که فول آپگرید کنید. این 50 فول آپگرید میکنی همه چیش خوب میشه. خاطر همین میگم بهترین گانیه که فول آپگریدش کنی. همه گانا خوبن و فول آپگرید کنید، ولی این بهترین گانه که فول آپگرید کنید یا فول گردونش رو بزنید. ما که همینجور زدیم یه 80 تای دکتر اول بناس چند تا دورم باید بزنیم فکر کنم فول آپگرید دیگه. 40 تای داد مثلا یه 20 تای داد 10 تایی با زیاد بده دیگه. 50 تا رو اونجا گرفتیم. آره 20 دور میزنی 50 تا میده بزن یه 10 تایی باید زیاد بده دیگه. 40 تایی خوبه 20 تایی نه 20 تایی رو نیست نه 40 تایی باز خوبه 80 تا بده 80 تا بده تا بده. دور بعدی هم راست به 100 تا میده حواسم نبود توی جا 100 تا میده. یه 100 تا میدادونم حواسم نبود که سیلیکون خفنیه به نظرم خیلی خوبه این کار. این که ارزش بالایی داره ارزش خیلی بالا داره. اینم از اتچمنت که خیلی خوبه بهتون پیشنهاد میکنم بچینید رو گان معمولی رو گان نمیدونم اپیک رو گان هرچی گولد دایموند پلاتینیوم داماس هر گانی که بذارید این اتچمنت روش جواب میده. پیشنهاد میکنم این اتچمنت رو حتما بچینید چون خیلی خفنه. گان خدایی گان اینجا بریم چیز کنیم. چیز خیلی خفنیه به نظرم خیلی خفنه دیگه به آخرای ویدیو هم کم کم داریم نزدیک میشیم. امیدوارم لذت برده باشید از این ویدیو. اگه لذت بردید تو کامنت های قلب بفرستید که از این به بعد هم ویدیوهای این شکلی براتون بذارم. من تا هستم از کانال کال آف دیوتی ایران. امیدوارم حال کرده باشید از این ویدیو. دیگه بریم کم کم نزدیک شدیم به آخر ویدیو. خدا حافظ.